جورابم بذار خیس شه دیگه. چیه من؟ نه بد میشه، میپیچه هی تو پا جوراب. نه عالیه. بابا پسر تو گفتم دیگه. بازار مسگرهای پشت بازار مسگرها. فکر میکنم یکی از محله‌های قدیم اینجاست دیگه. آره دیگه. اینا قاجاره. آها. اینا قاجاره. قاجار خودش مشخصه. بله بله بله. زیباتر و منظم‌تر و قرینه سازی‌هاشو همه. اینا سنگین هم باید باشه. بله و تقریبا 6 7 کیلو وزن خود سینیش. این کاسه قاجاریه. آها. آره. چقدر ظریف کار شده. آره. بکرم هست، یعنی ترتمیز، یعنی از روزی که ساخته شده تا الان نه تعمیر شده، نه تعویض شده، نه ضربه خورده، همینجوری. شهر زیبای طبس در استان خراسان جنوبی. در واقع شهرستان طبس به نوعی شهرستان و یا دیار تناقض هاست. ما دیار نخل و شالی و مرکبات هستیم. میریم کالجنی رو ببینیم. در راه کالجنی در 25 کیلومتری طبس واقع شده و در راه عمیقی که ازش آب عبور میکنه و مناظر بسیار زیبایی رو تشکیل داده. حالا چرا کال جنی میگفتن؟ کال در واقع محلی‌ها به این صخره‌ها و این دره‌هایی که ایجاد شده میگن کال. جنی در واقع مردم گذشته چون اطلاعات کافی نداشتن و وقتی بادم جریان پیدا میکرد در این دره‌های تنگ و کور، یه صدای زوزه باد میومد و اینو نسبت دادن که اینجا مکانی بوده برای زندگی اجنه و در واقع کال جنی از اینجا مونده روی این طبیعت، ولی طبیعت بسیار زیبا و در دل کبیر. باید بریم ببینیم. خب این اولین تابلو دسترسی به ژئوسایت کال جنی. در واقع این طبیعتشه در فصول مختلف و یک مسیر پیاده روی به این شکل داره. خب از اینجا که من میبینم فکر کنم همین مسیر که داریم میریم یک کیلومتری پیاده روی داشته باشه برای رسیدن به اول دره‌های کال جنی و خب حالا دیگه در مسیر این دره‌ها راه امتداد داره و میره سمت طبس. از این ورم که به سمت ازمیقان میره. خب بعد یه مسیری رو باید بریم پایین. حالا خوبه این پله ها رو اینطوری چیدن، یکم راحت رفتن. پایین رفتن راحته ولی برگشتن خب یه نفس چاقی میخواد. ما کماکان داریم میریم ولی هیچ آبی فعلا نمیبینیم و مسیر رودخونه رو میریم. این ارتفاعی که وجود داره بعد حالا ممکنه هیچ ماشین تردد نمی‌کرد در 20 تا پیش. حالا سوار شدید هر ماشین واسهتون بدن و خونی بیا اینجا فقط با ترسیم نرید. من جایی نرفتم همینجا. شما ببخشید. خواهش می‌کنم. بعد از کردم بار بردن بوسویی که مثلا بگه بیمارستان، نه بیمارستان بود نه بهداری، 2 تا قانون پرستار از کجا پیدا یا اونقدر گاز دیگه کرده بود. آره دیگه
بیژن بعد بردیم بیژن گفتم ببرید مشهد ما متوجه نشید این همچنان هم بسته میگن هیچ سواله باکس شیمیایی و چه شسول میکروبی رو نمیشه ببخشید سرسون حالا جورابا هم بذار خیس شه دیگه چیه من نه بد میشه میپیچه هی تو پا جوراب وگرنه اون که آره دیگه وقتی کفش خیس منم دارم جوراب که مهمتر دره های کالجنی رو شروع کردیم و اینجا تا هر چقدر که پیاده روی کنید جا داره برای رفتن. دره ها عمیق‌تر میشه، در جایی در واقع وسعت بیشتری داره و در جایی هم دره تنگتر میشه. البته آبش الان کمه، در یک جاهایی خب آب میره تو زمین فرو میره اینطوری و در جای دیگه میاد بالا. ببینید چقدر زیباست. این چهره‌ای که درست کرده آب و از صخره‌ها و حالا اون وجود باد و صدای زوزه باد و چون مردم اطلاعاتی نداشتن به جغرافیا و این علت و معلولا میگفتن اینجا خانه جن و اجنه و این چیزاست که به کال جنی معروف شد. مامان اینجا دیگه پره دیگه نه بده بازی کنم. صدای آب هم که به گوش میرسه مشخصه آب زیادی داره، یعنی در جاهای آب داره که قشنگ استخر شده و میتونید آبتنی کنید. البته باید آشنا باشید به منطقه که کم کم داریم بهش میرسیم. بله اینجا بسیار زیبا و این دهلیزهایی که ایجاد کرده ببینید چقدر زیباست. ببینید ماهیای ریزی که داره و اینا معمولا پوست مرده رو میخورن و اگه پاتون رو لخ کنید ببرید تو آب اون پوستای زائد بدن رو میخورن.
استعلام میگیره که بیاد یا نه. آره شنا میکنه. نمیاد. خوشش نمیاد از آن. اگر نگاه کن شنا کنه دیگه مجبور شنا کنه نگاه کن. نه عالیه. وجود همین سایه روشن‌ها یعنی تضاد بین نور و تاریکی و سفیدی و مشکی خودش تابلوهای زیبایی ایجاد میکنه و کمی هم محیط رو ناشناخته میکنه. این حفرهایی که اینجا ایجاد شده و مثل نقطه نقطه اینا حالا بر اثر تغییر آب و هوا، حالا بعضی هم لونه شده، بعضی پرنده ها لونه کرده ولی نه به این دقت و به این منظمی. تو اینا باد میپیچه مثل سوت، صدایی مثل صدای منظم سوت میپیچه توی این دره ها و این در قدیم فکر میکردن وجود برخی از انسان ها یا حیوان های ناشناخته باشن. درود بر شما، خسته نباشید. اینا بافت این صخره ها و این کوه هاست که بسیار زیباست. همونجا وایسا یه عکسی ازت بگیرم. بیدار همونجا وایسا. خیلی عکس و فیلم قشنگی داد اینجا.
عرب هستم، رئیس اداره میراث فرهنگی، گردشگری و صنایعی شهرستان طبس. اینجا شهر طبس، طبس گلشن، نگین کویر و یکی از شهرستان‌های بسیار زیبا در شمال غربی استان خراسان جنوبی است. یک کوچولو بخوایم راجع به باغ صحبت کنیم، قسمتش از بله، باغ گلشن خب به نوعی یکی از نمادهای شهرستان و شهر طبس هست که خب نمونه بسیار نادر و تاریخی هست که توسط امیرحسن خان شیبانی از سلسله قوانینی که توسط نادرشاه افشار به حکومت طبس منصوب شده ساخته شده در سال 1218. این باغ برگرفته از معماری اصیل ایرانی هست به شکل مربع که خب در واقع به وسیله 2 راهرو و خیابان اصلی عمود برهم به 4 قسمت تقسیم شده و هر کدوم از این 4 قسمت باز مجدد به 4 قسمت دیگه تبدیل شده. آب دائمی در داخل این باغ جاری هست و حدود 7.5 هکتار هم مساحت این باغ هست. با شماره 1310 هم در فهرست آثار ملی کشور به ثبت رسیده و بسیار زیبا و دلنشین هست که مورد توجه مسافران و گردشگرانی که به شهرستان و مردم بومی شهر طبس قرار داره و در واقع یکی از جاذبه‌هایی هست که شاید به نوعی بیشترین بازدید کننده رو ما در فصول مختلف از باغ گلشن داریم. در واقع شهرستان طبس به نوعی شهرستان و یا دیار تناقض هاست. ما دیار نخل و شالی و مرکبات هستیم، دیار نخل و شالی و نارنج هستیم، دیار نخل و شالی و نرگس هستیم. به نوعی اکثر در واقع میوه ها و درختان باروری که در نقاط مختلف کشور شاید خیلی در کنار همدیگه قرار نمیگیرن، ما در این نقطه از کشور عزیزمون در شهرستان زیبای طبس و در شهر زیبای طبس در کنار هم قرار گرفته. به این خاطر طبیعت خیلی زیبایی رو ایجاد کرده و هوای خیلی دلپذیر و مطبوعی رو. به همین دلیل هم هست که خب به عروس کویر شهرت داره طبس و به نوعی شاید بهشت طبیعت ایران باشه. بادر بسته نیستن نمیخوام. شهر زیبای طبس در استان خراسان جنوبی و درختان نخل زیبا و میدون اصلی شهر که بسیار زیبا و دیدنی. درود بر شما. خسته نباشی. سلامت شما. خوبی؟ خسته نباشی قربان. الان چه اتفاقی داری میفته؟ ما قلمزنی دارم انجام میدم. قلمزنی روی مس. قلمزنی روی مس. روی مس. بسیار عالی. و این نقش رو الان شما طراحی کردید یا ذهنی میزنید؟
بیشترش حفظیه. این تر یکی زیاد تکرار شده. نماد تبس، پلیکان، انار، نخل، پرتقال، عناصر موجود در تبسه. این تر منحصر به تبسه. از طبیعت همینجا گرفته شد. بله. ولی به هر صورت همینم ذهنی دارید کار می‌کنید. بیشترشون زیاد کار کردیم، تکراریه دیگه حفظی میزنیم. بله. بعد همین بشقاب واسه چقدر طول میکشه کامل بشه؟ یک روز تقریبا. یک روز؟ یک روز. جدا؟ بله 8 ساعت تا 10 ساعت. بعد قیمتش چقدر میشه این؟ والا این تموم شدهش قدر 25 با قاب و تموم شدهش تقریبا 1.200. 1.200. بله. خوبه. خب اینجا بازار مسگران شهر طبس و قلمزنی اتفاق میفته جلو مغازه ها و اینطوری نیست که وارد کنن یا به اصطلاح مثل خامو میارن یا بله مثل خامو اینجا میارن و جلوی مشتری در واقع کار میشه. یک نمونهش دیدیم بسیار جالب بود. ما فکر کردم اصلا یک ماه طول بکشه. نه ببینید همه جا داره این اتفاق میفته. اصلی هاشون تو اون بازارچه هم؟ آره اینجا یه صنعتگر اینجا هستن؟ آره. کار میکنن؟ خب این خیابون پشتی خیابون پشت مسگرها است و اینجا هم در واقع قلمزنی اتفاق میفته. یکی از جاهای قدیمه. مسگری اینجا داره. جاهای قدیمه در واقع. جای قدیم شهرستانه. بله مرکز شهر قبلا توسط همین بود. و به خاطر اینکه کویری و گرمه شب بیشتر رونق داره. بله بازارش از همه خسته نباشید. حال شما خوبه انشالله. شما خوبین سلامت انشالله. شما قلمزنی انجام نمیدین؟ چرا در مغازه اون بر اینجا. آره. اینجا چقدر همش عتیقه است انگارو؟ اینجا عتیقه است. بسیار عالی. اینجا الان ما کجاست اومدیم قربان؟ اینجا طبس. بازار مسگرهای پشت بازار مسگرها. پشت. فکر می‌کنم یکی از محله‌های قدیم اینجاست دیگه. آره دیگه. و قلمزنی من همش فکر می‌کردم تو اصفهانه یا جای دیگه. من فکر نمی‌کردم قلمزنی خاص طبس یکی از هنرهای اصیله که زیبایی خیلی خاصی داره. و قلمزنی طبس اصلا منحصر به فرده. چه قدمتی داره؟ والا خدمتش نگاه برمیگرده از زمانی که ما دیدیم محمود آقا سینیای طبس. اینا از نگاه کنید نوستالژیکش از دهه 60 نخل پلیکان بود، به کل ما خوش آمدید بود، دوست دارم مادر بود. اینا دیگه نوستالژیک طبس بود. بله. همیشه بله. بودش دیگه. ولی به بعدش دیگه حالا دیگه نقشای دیگه اصفهان قاطی شد و اینا دیگه. اون نقشا قبل از زلزله هم بله. این نه میگم نوستالژیکش با تا به زندگی هم برگرده فکر کنم. به صفویه برمیگرده و اینه که این هنر ولی اوج قلمزنی اینا دهه 50 و 60 بسیار زیاد بود. نه من قدمتش قدمتشو میگم. از یزد وارد طبس شده. از یزد وارد طبس شده. بعد تو از دوره صفویه شاید ما قبلش به قولش با زندگی. بله بسیار عالی. صفویه ما خبر داریم جلوتر و اینم سابقه تاریخی داره به خاطر سینیای قاجار الان هست. قلمزنی سینی قاجار داره. خب الان مشخص میشه اینکه کتبا هست. بله. قاجار رو داریم. الان من دارم سینی قاجار 60 و 50 دارم. بسیار عالی. بریم ببینیم. کجا بود؟ خب یک مغازه دیگه اومدیم از دوستان طبس و این به کل به ما خوش آمدید. این مال دهه حدوداً 60.
این قدمتش 40 تا 50 سال. یعنی 50 سال قدمت داره. بله. دیگه یعنی به قبل دیگه، یعنی از 50 سال به قبل. نه به بعد. بله. اینا تمام قلمه. یکم چیز بده نورش. اینجا چیز جالب. این به خانه ما خوش آمدید. یعنی معمولا رو سردری اینا اکثرا تو سردر من تو سینما که مصاحبه کردیم گفتم به سردر خونه ها به کلبه ما خوش آمدید بود، به خاطر همون مهمون نوازیشون و بله اینا به کلبه ما خوش آمدید و علاقه‌ای که به خانواده داشتن، مادرم دوست دارم و این چیزا بودش. حالت مثلا اشکی بودش. اینا جنسش چیه؟ اینا مسه. اینا بله، اینا مسه. ارزم بزرگ البتالی. حالا تاریخش قلم قدیم بخوان، البته این مال این مدل باز هستش که اینا قاجاره. اینا قاجار خودش مشخصه. بله. زیباتر و منظمتر و قرینه سازیاش و همه. اینا سنگین هم باید باشه. بله، و تقریبا 6 7 کیلو وزن خود سینیش. بسیار عالی، دست شما درد نکنه. اینم نمونه ای از مسهای سینی جدیدش هم میخواین بگیرین، ما داریم. به یه کارگاه دیگه میریم که سلام خسته نباشید. به ما فکر کردیم که با یک پیرمرد طرفیم، ولی ماشاءالله جوون و خوشتیپ و مثل ما موها رو بسته و قربونت. بیایم پشت؟ نه میام قهوه بذارم. میخوام بیام پشت ببینیم، فرقی نداره. چیز خاصی این پشت نیست، کوره سفیدگری. آره سلام میگن کوره سفیدگری. آره معمولا میگن کوره سفیدگری. این الان یه ظرف سفید میشه روی. یعنی قهوه؟ آره. قهوه داری سفید میکنی؟ قهوه میخورم. آره دوستان این داره قهوه سفید میکنه، ولی که قهوه درست میکنه. اینجا کارگاه سفیدگری میشه. اینا قهوه با این سفید میشه. نگاه کنی این قهوه. بله. این نوشادره. اینا هم تیزابه. ظرف تو اینا تمیز میشه. بعد میاد روی کوره داغش میکنیم با این سود، با این نوشادر و قهوه سفیدش میکنیم. دست در نکنه. دفعه مس بوده. ایشون خودشون اینجا با ابزاری که دارن بهش فرم میدن. یعنی یه ورق بوده. آره این یه ورق مس بوده. و بعد به درخواست خود مشتری اگر مثلا درخواستش روش قلمکاری هم انجام بشه. اون ورقاشه این پشت اون ورقا. اون ورقا این ورقا رو میارن خام، به صورت خام میارن برش کاری میکنن. این ورقاشه از کارتون و تبدیل میشه به چیزی مثل این سینیه که اونجاست. سینیه حالا مایتاره الان میاد. بسیار. خب اینا الان اون ورقه تبدیل شد به این سینیه. خب بعد چجوریه؟ نقش و طرح داره، دستگاه داره یا همش دسته؟ همش کار دسته. نگاه اینا ورقه اینجا. این ورقه مثل بله پیش میگیم نورد. اینا ورقه برنج. اینا میاد اون ظرف کجوری اون ورقه برنجیه. آره اینجا آره اینا گرد بریده میشه مثل این. خب مثل اینجوری گرد بریده میشه. حالا مثلا اگه بخواد سینی بشه، اگه بخواد چیز دیگه هم بشه، با طرح خودش باید بازش کنی بکشی. مثلا نگاه الان این چهره‌ها که اینجوری ساخته میشه، این طرحش اینه. اینجوری میبریم بعد چکشش میزنی میشه این. میشه اینا گرده. آره همه با همین. اینا صندونه، اینا میگن صندون. اینا صندون مختلفه. اونم که چکش آمد. آقا من جدی میگم اولش که ورود کردم فکر کردم مثلا یه آدم مثلا سن و سال دار با تجربه. چه جالب شما جوون و شد که به این کار علاقمند شدی. نه این کار دیگه دوست داشتم از اوله. یعنی کسی بوده از نیاکانت کار پدر یا هیچ کدوم؟ فقط علاقه است. علاقه. خود جایی رفتی یاد گرفتی که نه؟ استکار نداشتم. آزمون خطا کردی؟ آره. درود بر تو. 3-4 سال پیش مغازه‌ام بالاست. فقط نگاه کنید نمونه کارام. آره می‌بینیم بالا می‌کنیم. به به اینم نمونه کارهای دوستمون که پایین دیدیم. حالا فکر کردید که پایین کارگاه بود و خاک و دود و دم، ولی اینجا زیبایی هست و هنر هست و توانمندی بازو و پنجه استاد. اسمش علی؟ محمود گلشنی. آقا محمود ماشاءالله. محمود منم دیگه. بارکالله. اینا ساخته میشه اینجوری برای پذیرایی.
کسی بخواد استفاده کنه، کسی هم بخواد برای مثلا کار اون دکور. پایین چیه؟ اون جالب چیه؟ اینا اتو زغالیه. آها. یعنی تو زغال درست کردی؟ نه اینا قدیمیه. قدیمیه اینا قدیمیه. اینجوری وا میشه قفلش. اینجوری وا میشه. هر اتو یه توری داره. زغال روی این توریه میریزه. بعد درش رو میبندن، قفلش میکنن. این اینجا هوا میکشه زیر اون زغاله. بعد اینجا همینجوری هوا میاد بیرون. همینجوری هوا در جریان. آره. اون زغاله هم تازه بمونه. هم داغ. آره هم زیاد داغ شه که بخواد اون لباس بسوزه، زیرش فاصله باشه. باریکلا، یعنی فکر این هم کرده بودن که درجه هوا کنترل بشه. این کاسه قاجاریه. آها. آره. چقدر ظریف کار شده. آره. بکرم هست، یعنی ترتمیز، یعنی از روزی که ساخته شده تا الان نه تعمیر شده، نه تعویض شده، نه ضربه خورده، همینجوری. غور شدگی هم نداره. هیچ. به این کار میگن داخلش بکر. داخل شما شد. بله. اینم داخلش. اینم از قلمش. این اون قاجاریه. اینی که بهش میگن هنوبیش میگن روشودون یا حقه بعد جا بهش میگن. اینو میگن روشودون یا حقه. حقه. آره باز بزرگترش که این به این میگن تاسهمون. تاسهمون. آره. میگن تاسهمون. این یکی دیگهش بغلیش کدری یزدی بهش میگن یا کدری امیرخانی بعضی جا بهش میگن. چرا کدری یزدی؟ ترش اونطوری بوده. آره از به خاطر اون مدلش میگن کدری امیرخانی یا یزدی زمان قدیم. کدری کمتری، خیلی هم نمونه‌هاش کمه تو بازار. آره چیز زیبا هم. آره. به شکل زیبایی داره. دست شما در نکنم محمد خان، بسیار عالی. و این دوچرخه هم زیباست. دوچرخه قدیمی و صفحه گرامافون و اون رادیو هم رادیو لامپی آندریاس آمریکاییه اینم. آره این سالم بکره رادیو آمریکاییه، جز اولین رادیوهای لامپی. بهشون برمیگردونی رادیو جز اولین رادیو لامپیایی بوده که اومده بود تو بازار، رادیو آندریا. آره ولی اون خاک گرفته اینجوری درش میاد پایین. شیشه گرفته. بسته میشه. که خود گیر داره. پایین بسته میشه و عرضاً موضوع شما رفیقم میبرنش. چی جالب. اونم امواجشه. آره. رادیو لامپی. آره. این رادیو لامپی آندریاس. دست شما در نکنه. خیلی محبت کردی. قربون. درود بر شما. سلام. خسته نباشید. آره اونجا. اینجا هم یکی از کارگاه قنات‌زنی. بله. بسیار زیبا. سینا بود. اینا همشون کار. ماشاءالله چقدر زیبا. کار همین خانومه؟ آقای خسروی و خانمشون شون همسرشون. خب بریم هم. آره اینا گردنیه. فرمودی این سبک خاصی داره؟ این سبک مختص طبسه، فرق داره با سبک‌های دیگه. حالا نمونه کارامون هست میتونید ببینید. شما الان در واقع نوشته دارید حک میکنید. آره اینا چون گردنی هن زیارت هم و ولی سینی ها کارهای هشت سبک مشخصه که فرق میکنه. اگه نمونه کار دیگه بگیرین داخل مشخص. آبا به پسر تو گفتیم دیگه. نه. تخفیف بده دیگه. کمتر میشم دلار. دیگه 20 تومن بابا درست کم بکنه. کم کنید که کیلو تو تو میکنه. خب دیگه 20 تومن دیگه درم نداره، حالا 20 تومن تخفیف بده میگه. اگر دیگه کمتر دیگه 20 تومن تخفیف گرفتم است. حاج آقا سفید کرده هنوز هم مس سفید میکنن؟ هنوز هم مس سفید میکنن؟ من فکر کردم قدیم این کار اتفاق میفته. بیه هم صحبتم کنم مخاطب عکس بگیره کنم. اینا قدیمیه. من لنگه اونو دارم، اون دو پول قلمکاریه. آره لنگه اون قلمکاریاش قدیمیه مال نه او حالا مخصوص دستم او قدیمی ولی این ایرانیه اونا افغانیه قلمکاری‌ها جدیده. قلمکاری‌های ما بهتری یا افغانی‌ها؟ قلمکاری‌های ما بهتری یا افغانی‌ها؟ قلمکاری کار افغانی‌ها قلم میزنن مگر این قدیمیه. خوبه کارشون آره؟ قدیمی نی جدیده ولی این ما از زمان گبرای زیر کوه آوردن از روان حیوانات استفاده می‌کنیم. آفرین. این چیه؟ قیمتش هم خوبه. این چوبه چیه؟ سماوره. نه این چوبه.